салом забономӯзони гиромӣ, хуш омадед ба дарси навбатии имрӯза. Дарси 52 аст аз силсила дарсҳои англисӣ дар 99 рӯз ва ин бахши шашум аст аз 100 ибораи англисӣ барои сайёҳон. Hello dear friends, hello dear brothers and sisters, welcome to our channel. Today lesson 52 from English in 99 days and part 6 100 English phrases for tourists. Okay, let's go. خب عباره 51 where can I buy a pencil? Where can I buy a pencil? یعنی از کجا میتوانم من یک قلم بخرم؟ از کجا میتوانم یک قلم بخرم؟ یعنی وقتی که ما نمیدونیم که چی چیز در کجا فروخته میشه و از همین عباره میتوانیم که استفاده کنیم. خب اگر چنده که این میگیم که بخشی یک چند ششم درس شد، نامگذاری کردیم که 100 عباره انگلیسی برای سیاحان، اما این برای سیاحان تا نیست، یعنی برای همه لازم میشه. یعنی بعضی وقت سیاح هم که نباشیم، یعنی در یک جا زندگی میکنیم، میگیم که where can I buy a pencil؟ ما از کجا میتونیم که یک قلم بخریم؟ در جای این خط کشیدگی قلم چگونه که در هر درس میگیم where can I buy a car مثلا، از کجا میتونم ماشین بخرم. where can I buy a pen؟ از کجا میتونم روچکه بخرم. where can I buy a computer؟ از کجا میتونم یک کامپیوتر بخرم، یعنی رایانه. where can I buy a cell phone؟ از کجا میتونم یک تلفن بخرم، تلفن همراه. where can I buy خب book مثلا، where can I buy a book؟ از کجا میتونم کتاب بخرم. خب در جای خط کشیدگی هر کلمه‌ای که میخواین بیاریم. الکی چیزی که در درس‌های پیشین گفتیم، اینجا 100 عباره نمیشه، الکی شاید که از 300 400 عباره هم نیز گذرد. عباره 52 that's too expensive. That's too expensive. خب اینجا تو در بین قوس آورده، میتونیم هم تو رو بگیم هم نگیم. مثلا چخیل that's too expensive، این خیلی گران است، خیلی قیمت است. یا که میگیم that's expensive، این قیمت است. خب مثلا یک تلفن مثلا میپرسیم how much is it؟ how much is it؟ یعنی این چند پول است. بعدا میگه که مثلا $500 $500 یعنی $500. بعد چی میگیم that's too expensive. That's too expensive، این خیلی گران است، خیلی قیمت است. خب در این جای expensive میتونیم که دیگر کلمه رو بمونیم. that's cheap مثلا، cheap ارزان مثلا، این ارزان است مثلا. خب یگان خریدار این کلمه را استفاده نمیکنه، نمیگه که این ارزان است یا که that's too cheap یعنی خیلی ارزان است، این را نمیگه. اما خب دیگر عکس کلمه expensive یعنی ارزان و قیمت یعنی عکسش ارزان. خب عباره 53 I like this. I like this، من این رو میپسندم. خب like به معنای هم دوست داشتن میشود، هم به معنای پسندیدن میشود. مثلا یعنی همون لایک که میگیم که بمونه، انا اون لایک، یعنی اگر همین درسی ما با شما معقول شده باشه، پس همون لایک بمونه نه و دوام تیم تمام شده. چی گفتین؟ خب I like this، I like this یعنی این به من پسند آمد. کدام؟ همین ویدیو به من پسند آمده، بعدا من لایک موندم. I like this، این برای من پسند است. I like that، در جای this that میگیم I like that، یعنی وای برای من پسند است. یعنی یک مغازه میداریم، میگیم که
I don't like this. من اینا معقول نیستین. I like that. من هوای برای من معقول است. اوکی. خب عباره 54 I don't like that. برای من اون معقول نیست. I like this. برای من این معقول است. اوکی. در اینجای this that میتونیم مثلا this these برای شکل جمع اینها برای من معقول است و در جای that میگیم که those یعنی اونها برای من معقول است. عباره 55 can I pay by credit card? Can I pay by credit card? آیا میتونم که من از روی کردیت کارت پرداخت کنم؟ کردیت کارت در ما و شما کردیت کارت میگیم، اما کارتی اطمینان یا اعتماد، کارت اعتماد یا کارت اطمینان اگر خطا کنم شاید همین شود. کارت اعتماد، کارت اطمینان کارت اطمینان. خب یعنی کارت ها دو نمود میشوند، کارت های بانکی اگر بدونین. خب شاید که زیادی از شما میدونین چیه. کارت های هست که حساب داریم، صورت حساب در کارت داریم، یعنی در همون صورت حسابمون همون میگم که چند سومی که داشته باشیم، وقتی که چیزی که خرید میکنیم همون پولمون تمام شد یا خرید کردن نمیتونیم. اما کردیت کارت داشته باشیم، اگر پولی کارتمون تمام شده باشه ما خرید کردن میتونیم. یعنی همچون به معنای قرضم شاید که بیاید. یعنی کردیت کارت مثلا یک تلفن خریدنی پول نداری، اما تلفن خیلی مهم است. مثلا در این زمان میگیم که can I pay by credit card؟ میتونم از طریق کردیت کارت من بخرم، یعنی که کردیت کارت استفاده میکنی. و بعضی حالات میشه که در کردیت کارت هم پول داره، اما کردیت کارت از کارت عادی همین فرق دارد که پول تمام شد تو باز میتونه که زیادتر استفاده بره. خب اگر این معلومات خطا باشه، اگر کارمند بانک باشه اگر اصلاح کنه خطاگیمونه. 56 can I exchange this؟ خب اون را I باید خط کشیدگی نگفتیم. can I pay by credit card؟ میگم که در جای I میتونیم you بیاریم. can you pay by credit card؟ میتونی I روی کردیت کارت پرداخت کنی. can I exchange this؟ can I exchange this؟ میتونم این را من عوض کنم، تبدیل کنم، تغییر دهم. can I exchange this؟ تغییر دادن، عوض کردن. مثلا یک کرته خریدی مایده است، مثلا میبریم میگی can I exchange this؟ میتونم این را من تبدیلش کنم، عوض کنم با بایگون کرته دیگه، مثلا چنین خدم. خب this خط کشیدگی that میتونیم استفاده کنیم، this میتونیم استفاده کنیم چند کرته خریدگی مثلا that's all thanks یعنی خب در تاجیکی نمیگم این همه، این that's all این همه میشود. thanks یعنی تشکر. خب این عادتا وقتی میگن که یکون چیزی که میخریم میگن that's all تمام، thanks تشکر، تمام تشکر. خب عباره 58 excuse me where can I get a taxi؟ excuse me where can I get a taxi؟ ببخشید از کجا میتونم تاکسی بگیرم، کرایه کنم، تاکسی بگیرم. در جای این تاکسی میتونیم where can I get a bus؟ از کجا میتونم در اتوبوس مثلا اتوبوس رو پیدا کنم و سوارشم برم مثلا. یعنی where can I get a bicycle؟ دوچرخه مثلا. عباره 59 this address please یعنی با این عنوان لطفاً. یعنی در تاکسی وقتی سوار میشویم میگیم this address please یعنی با این عنوان ما میخوام برم لطفاً. خب عباره 60 drive to the airport یعنی در وقتی تاکسی سوار میشیم میگیم drive to the airport یعنی مرا با ایرپورت ببر. اصلا drive راندن میشود یعنی لطفاً با ایرپورت برم، هایکن با ایرپورت مثلا. خب در جای the airport میتونیم the restaurant، the school، the university، هر کلمه که میخوایم با اونجا رفتن اون را استفاده میکنیم. خب اینجا رسیدیم به پایان درس 52. لطفاً باز هم تکرار هم شود. خب خواهش از شما این دستگیری شما برای ما است. همون تکمچه لایک جخیدنش فراموش نکنید و اگر مهمان باشین، اگر درسای ما برای شما پسند باشد لطفاً آبونه شدن نیز فراموش نکنید. See you next class. Bye bye.